درود بر شما. خوش اومدید به کانال CWS الکترونیک. در این ویدیو میخوام نحوه تست ترانزیستور ماسفت N چنل رو به شما آموزش بدم به صورت عملی تا یاد بگیرید که چطور این مدل ترانزیستورها رو تست بکنید. ولی قبل از تست بیایید کمی با ترانزیستور ماسفت آشنا بشیم و اول ببینیم اصلا ماسفت چه نوع ترانزیستوری هستش. خب در ابتدا باید گفت که ماسفت هم نوعی ترانزیستور هستش که در مدارات الکترونیکی زیادی کاربرد داره. از مدارات فرکانسی و سویچینگ گرفته تا استفاده به عنوان درایور برای کنترل موتور و یا شدت نور. ماسفت ها در پکیج های استاندارد خودشون دارای 3 تا پایه هستند به نام های گیت، درین و سورس. پایه گیت پایه فعالسازی ماسفت هستش که با دادن پالس و یا ولتاژی کوچیک میتونیم ماسفت رو فعال بکنیم. بعدش هم پایه بعدی پایه درین هستش که پایه درین وظیفه کنترل جریان خروجی از ترانزیستور رو بر عهده داره و یه جورایی معادل پایه کلکتور در ترانزیستورهای BJT هستش. پایه بعدی هم سورس هست که وظیفه نظارت و کنترل بر ولتاژ خروجی در ماسفت رو بر عهده داره که معادل پایه امیتر در ترانزیستورهای BJT هستش. ماسفت ها دارای دسته‌بندی های مختلفی هستند که در اینجا فقط به نام این دسته‌بندی ها اشاره می‌کنیم و توضیحات کوتاه و مختصر رو در مورد هر کدوم میدیم. ماسفت های منفی و یا N چنل. این نوع ماسفت ها دو قطب منفی هستند که به این دلیل بهشون N چنل گفته میشه یا به اصطلاح بهشون گفته میشه ماسفت های منفی. ماسفت های مثبت یا P چنل. این نوع ماسفت ها دارای دو قطب مثبت هستند و به این دلیل بهشون ماسفت مثبت گفته میشه. در ماسفت های مثبت معمولا پایه سورس به منفی منبع تغذیه و یا منفی تغذیه مدار متصل میشه. ماسفت دیپلیشن. این نوع ماسفت در حالت عادی به این صورت هستش که ارتباط پایه های سورس و درین قطع هستش تا زمانی که پایه گیت ولتاژی رو دریافت بکنه که در این صورت ماسفت شروع میکنه به هدایت جریان و ارتباط بین پایه های سورس و درین رو برقرار میکنه. ماسفت لاجیک لول. عملکرد این نوع ماسفت هم به این صورت هستش که در حالت عادی توجه کنید در حالت عادی ارتباط پایه های سورس و درین برقرار هست. در حالت عادی یعنی که بدون اینکه ما پالس یا سیگنالی به ماسفت بدیم ارتباط پایه های سورس و درین برقرار هست و زمانی که پایه گیت ولتاژی رو دریافت میکنه ارتباط بین پایه های سورس و درین رو قطع میکنه. خب اینم یک توضیحات کوتاه و کاربردی از ماسفت ها. در ادامه بریم که تست عملی ماسفت رو با استفاده از مولتیمتر انجام بدیم تا به خوبی یاد بگیرید که ماسفت رو چطور تست بکنید تا از سلامت اون اطمینان حاصل بکنید. خب بعد از اینکه توضیحات لازم رو دادیم و در مورد ماسفت ها یاد گرفتید حالا میایم که ماسفت رو به صورت عملی در اینجا تست بکنیم. من در اینجا یک ماسفت آوردم به شماره IRF Z44N که یکی از پرکاربردترین ماسفت ها هستش و توی انواع پروژه ها استفاده میشه. حالا فرق نمیکنه شما روی چه ماسفتی کار میکنید، فقط زمانی که میخواین تست بکنید حتما اسم ماسفت رو تو اینترنت بزنید، دیتا شیتش رو چک بکنید که ببینید چیدمان پایه‌اش به چه صورته و بعد بر اساس اطلاعاتی که دارید تست رو انجام بدید. ماسفتی که در اینجا من میخوام تست بکنم یعنی Z44N و خب کلا تو این ویدیو در موردش صحبت میکنیم N چنل هستش یعنی ماسفت منفی هستش. خب دیتا شیت این ماسفت به چه صورت هستش؟ Z44N وقتی که اینجوری تو دستم بگیرم از سمت چپ اولین پایه میشه گیت، پایه دوم میشه درین و پایه سوم میشه سورس. حالا میام تست رو بر این اساس انجام میدم. خب برای اینکه تست رو شروع بکنیم مولتیمتر رو روی تست دیود میذاریم و اولین کاری که باید انجام بدیم این هستش که اطمینان پیدا بکنیم ماسفت اتصال کوتاه نشده باشه، یعنی پایه‌هاش اتصال کوتاه نشده باشن. توجه بکنید از اینجا به بعد قدم به قدم پیش میریم. اولش میام پراپ مشکی رو روی سورس میذارم، پراپ قرمز رو به درین متصل میکنم. هیچ عددی به ما نشون نمیده و بوق هم نمیزنه، پس یعنی اتصال کوتاه نیست. حالا میام پراپا رو برعکس میکنم، یعنی مشکی رو میذارم روی درین و قرمز رو روی سورس که اگه سالم باشه باید به من عدد نشون بده که خب میبینید یک عددی نشون میده و اون عدد رو زیر نظر بگیرید حدود 573. حالا بگیم 570. پس نتیجه گرفتیم پایه های درین به سورس اتصال کوتاه نیست که نشونه خوبیه. بعد از اینکه این تست رو انجام دادیم دوباره میام پراپ مشکی رو روی سورس میذاریم و پراپ قرمز رو به پایه گیت میزنیم و ور میداریم. یه بار این کار رو انجام میدیم. حالا در این حال که پراپ مشکی روی سورس هستش پراپ قرمز رو به درین میزنیم و میبینیم که
اولا راه میده و یک عدد کمتری رو هم نشون میده. حالا دوباره پراپا رو برعکس میکنیم روی سورس و درین. پراپ قرمز رو به سورس و مشکی رو دوباره به درین میزنیم و میبینیم که این بار عدد بسیار کمتری رو به ما نشون میده و در واقع ارتباط پایه‌های سورس و درین کاملا برقرار شده. از کی این اتفاق افتاد؟ زمانی که ما پراپ قرمز رو که در واقع این پراپ قرمز یک ولتاژ ریزی رو به قطعه میده به پایه گیت زدیم و با این کار به اصطلاح ماسفت رو روشن کردیم و باعث شد دو تا پایه‌های درین و سورس به هم راه بدن. الان اگر توجه بکنین دوباره پراپ مشکی رو روی سورس میذارم و قرمز رو روی درین، مدار کاملا به هم راه میده و حتی پراپا رو برعکس بکنم، یعنی مشکی روی درین باشه و قرمز روی سورس، میبینی که مدار همچنان به هم راه میده و پایه ها با هم ارتباط دارن. حالا برای اینکه دیگه تست نهایی رو انجام بدیم و اطمینان پیدا کنیم که این ماسفت کاملا سالمه، میایم پراپ قرمز رو روی درین میذاریم و پراپ مشکی رو یک بار به پایه گیت میزنیم و جدا میکنیم. حالا که این کار رو انجام دادیم ماسفت خاموش شد، چرا که حالت فعالسازی پایه گیت رو غیر فعال کردیم. و برای اینکه اطمینان پیدا بکنیم که خاموش شده پراپ مشکی رو روی سورس میذاریم و قرمز رو درین که دیگه نباید دوباره عددی نشون بده، که میبینید وقتی متصل کردم رو مولتیمتریش عددی نشون نمیده، پس یعنی ارتباط پایه ها قطع شد. وقتی که این تست رو انجام دادید و ترانزیستور ماسفت شما همچین عملی داشت و همچین حالتی رو نشون داد، دلیل بر این هستش که ماسفت کاملا سالم هستش و میتونید ازش استفاده بکنید. حالا چه از روی برد برداشته باشید چه جدید خریده باشید و با این تستی که در اینجا یاد گرفتید دیگه به صورت کامل میتونید به سلامت ماسفت پی ببرید. اگر کمی براتون پیچیده بود چندین بار ویدیو رو ببینید، چون من قدم به قدم گفتم و کاملا باعث میشه که متوجه بشید و بتونید تست رو انجام بدید. خب اینم از نحوه تست ماسفت N چنل یا ماسفت منفی و در یک ویدیو دیگه به تست ماسفت P چنل یا ماسفت مثبت میپردازیم و در اونجا نحوه تست ماسفت مثبت رو هم بهتون یاد خواهم داد. تا یک آموزش دیگه، خدا نگهدار.